الو آشمتی به زور ناموسم منو گرفته بودن چند وقت پیش. در اون ویدیو پا شدیم رفتیم آقا بزن به زور ناموسم. آبا نمیدونی که تو چی شد. در این ویدیو رفتیم ما دعوا اراذل بزن به زور ناموسم. یارو ببین تیزی میزی ششید اومد دعوا کنیم. گفتم پسر به زون کسا بذار برو دیگه. منو ولش حضرت عباسی ببین زوری یارو زدم. یارو تا 3 ماه نمیتونست بلند شه. میگیرم دیگه میگیرم. سلام رفقا، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل بی. رفقا امروز واسهتون ویدیو داریم. بیا و ببین ویدیو اراذل پارت 2. لذا برو پوست آوردم، پوست گربه وحشیه به جون ابوال. بذارید بریم سراغ اولین ویدیو ببینیم سی به چیه. تصویر تو دیدی؟ تصویرم بابا اینو نذارید ناموسن به جون داشتی آپرو لاتا میره. شنو هم بده تایلی بره داداش اینو نگاه ناموسن. ببین خطای پس کردنی رو نشون ندم ما به جون ابوال. رفقا بریم ویدیو بعدی رو با هم. کودک حالا الان ملزم یعنی خودت کودکی پسر خوب. من سیتم شبیه کودکه. من حبس کشیدم دستمو دادم برگشتم تایش هیچی نیست به جون ابوال. لباسا عید تو پوشیدی محل نمیذاری؟ چه صفت با کلا؟ دعیوس معلومه لباساشو تازه خریده. مامان تو رو خدا بده من برم یه کلیپ بگیرم میارم میذارم کثیفش نمیکنم. هاشم گفته بدو سری بدو بیدم. خب بریم ویدیو بعدی. سلطان پارت 1 شب رو داشتیم. گفتم اگه الان تیز کنیم این میاد بالا سرمون. نیومد. از اینو من دوست دارم. جدی دوست دارم. معلومه لات کوچه شلوغ هم هستیم. کوچه شلوغ ای شلوغ. شاید اماس من خودم منازل سطحه چون ولی از این جور چیزا بدم میاد. یعنی تو که تنها خط تو بدنت خط چاک کونه. افتخار نکن بابا بچه پلش، افتخار نکن. من خودم دستم دادم برگشتم تشهیدی نیست. دوران جاهلیت ماهلیت اصلا اینا رو زدیم. الان این سگ پشیمونم. چی گفت بزنی عقب برسه. من نفهمیدم چی گفت بابا. که شاید اماس خب یعنی تو که تنها خط تو بدنت خط چاک کونه. انقدر سفیده نور انعکاس داره. بعد دنبال لات بازیه پسر خوب. گوشیم توی برعکس نگی. سلطان فقط نوکیا 2311. نته تو دیگه استوری لاتی نذار تو بمیری. رو داشتم میگفتم این یارو انقدر سفید مفیده نور داره انعکاس میزنه. دستاشو نگاه کن. داشتم تانمانی میکنم. بابا تانمانی به تو نمیرسه حضرت عباسی. بریم ویدیو بعدی. من مال این حرفایی نه حرفا میخوری. دنبال شهر نیستم ولی این تنش میخواره. تو حرفتو بزن. حتما بیای بخوری. ادب داشته باشی. اینو دوتا خانواده دوتا چیز میبینه. حالا صدا رو الان درست میکنم. ادب داشته باتونه که این آهنگای مسخره رو گوش نده. هایده مایده گوش بده. هنوز به یاد خونه همه دلامون خونه. به خدا قسم که چقدر خوشگله پسره. خوشگله. زندگیم بیشترین لطمه ها رو از کسایی خوردن. بیشتر از همه بهشون خوبی. این لطمش اینه که تو مدرسه جام دادیشو رفیقاش برداشتن خودکار مدکاراش همه رو پیچوندن گلدونی بازی کردن. خوبی کردم بدون آرش. عمو آرش من الان پیزتو پیدا میکنم بهت پیام میدم. آخرین ویدیو فکر کنم بریم ببینیم سیگو میخواد تلاوت میکنه باسمون. من به رنگ شورتم بیشتر اهمیت میدم تا حرف مرد. چیت؟ حرف نیست عقده است. خب رفقا این بود از ویدیوهای امروزمون. پارت 2 اراذل سطح 1 بود این ویدیو. دمتون گرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. لایک کامنت سابسکرایب کارهای دارتون یادتون نره. قراره ویدیوهای بزرگی بگیریم. فعلا خداحافظ. الان باش میتی الان میام یه چه اصراری داری دیگه. بیام الان اومدم. الان